خدایا کمک کن. اومد. پسر من اومد. پسرم اومد. پسرم اومد. چطوری پسرم؟ سلام علیکم خاله. علیک سلام. بیا بفرما داخل. حالا چی کار کنم؟ اگه تنها خونه برگردم عمه عصبانی میشه. پلیسم به هیچ وجه قبول نکرد. هیچ کسی نیست ازش کمک بخوام. من حتی اینجا کسی رم نمیشناسم. آره سلما. میرم پیش سلما. چیزی نیست، فقط یه ذره حالم بد بود. یه کمی تب داشتم، سردرد داشتم. سنه بیچارم همش مواظبم بود. الان خوبم، حالم بهتره. از صورتتون به نظر میرسه که هنوز کامل خوب نشدین. آره. وحید تو اینجا چی کار میکنی؟ خب راستش با داداش احمد کار مهمی داشتم. میخواستم ازش چند تا نظر بپرسم. واسه همین اومدم اینجا. داداش احمد و زن داداش کجان؟ خب راستش زن و شوهر با هم رفتن خرید. به من بگو عزیزم، با احمد چی کار داشتی؟ کار خاصی نداشتم، فقط در مورد جشن ولیمه چند تا نظر ازش میخواستم. خب به من بگو، شاید من بهت نظر بهتری بدم. بله حتما. داشتم فکر میکردم واسه اینکه مهمونای خیلی زیادی نداریم، پس جشن ولیمه رو توی رستوران خیلی خوب برگزار کنیم. آره پسرم، حتما توی یه رستوران خوب برگزار کن. ما هم همین یه دختر رو داریم. هرچی براش بهتر باشه دیگه. مریم تو حالت خوبه دختر؟ آره من خوبم. خیلی نگران شدم که شاید مریض شده باشی. واسه همین امروز نیومدی. سلما، من تو درد سر بزرگی افتادم. لطفاً به کمکت نیاز دارم. چی شده؟ احمد و پلیسا اومدن. همه چی خوبه خاله مسعوده؟ آره همه چی خوبه. تو بگو بچه هات، شوهرت، خانواده همه خوبن؟ ما که همه خوبیم ولی چی؟ شوهرم میگفت که احمد و پلیسا با خودشون بردن، درسته؟ آره دخترم، احمد بیچاره رو به دام انداختن. 100,000 رینگت سرمایه رو میخواست با یکی کار و کاسبی را بندازه. اون پسر فریبش داد و فرار کرد. بگذاریم پول از دستمون رفت، ولی بدبختی ها پشت سر هم سرمون آوار شد. زینت دخترم، ما اینجا کسی ها نمیشناسیم. شوهر دوست و آشنا زیاد داره. اگه تو بهش بگی اون میتونه به احمد کمک کنه. حداقل از درد سر پلیسا خلاص بشه عزیزم. راستش خاله شما شوهر منو خیلی خوب میشناسین که اون تو مسائل بقیه دخالت نمیکنه و اینجا یه کشور غریبه. اگه بیشتر از یه دردسر باشه چی؟ آخه اون از اینجور مسائل خیلی میترسه و محتاط بودنم شرط عقله، مگه نه؟ آره شرط عقله. خیلی خوب، من دیگه میرم، حالا بازم میام. خدا نگهدار. لطفاً سلما، خواهش میکنم بهم کمک کن. بهت کمک میکنم. قبلا هم بهت گفتم دوباره برگرد پاکستان. سلما، من به هیچ وجه نمیتونم دوباره برگردم اونجا. بهم بگو میتونی کمکم کنی یا نه؟ تلاشمو میکنم.
ولی نمیتونم قول بدم. مامان جون، شما چرا انقدر نگرانین؟ بیاین اینجا آروم باشین لطفا. دارم به این فکر میکنم که اصلا کلانتری رو پیدا کرده یا نه. خواهش میکنم برادرزادتون اونقدرام بی دست و پا نیست. مگه ندیدین روز دوم خودش تنهایی رستوران میرفت؟ اومد. برو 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 برو. سری درو باز کن، سری درو باز کن. زود باش. خب احمد کجاست؟ احمد کجاست؟ پلیس گفت کاری نمیشه کرد. چی؟ اما بازم باید یه چیزی گفته باشن، یه راهی بهت نشون دادن دیگه. اونی که ازش شکایت کرده اون میتونه آزادش کنه. بفرما منم همینو بهت گفتم. برو پیش نورالدین. عمه جون من جلوی خودتون به این زنگ زدم ولی تلفنشو بر نداشت. خب برو خونش و ازش عذرخواهی کن. من هیچی نمیدونم، اصلا نمیدونم خونش کجاست. چطوری برم اونجا؟ صداتو بیار پایین. واسه من صداتو بالا نبر دختر. هم اشتباه کردی، هم داری صداتو برامون بالا میبری. الان زنگ میزنم به باباش، میگم که دخترش چجور آدمیه. زنگ بزنی، الان زنگ بزنی، همه چیزو بهش بگی. اتفاقا خیلی خوب میشه از ذهن خودم نشنوه. آها، میخوای تحقیرم کنی؟ میخوای منو از چشمش بندازی؟ همه اینا تقصیر توه نکبت. اما اگه جای من سنا بود بقیه هم باش همچین کاری میکردن، اون وقت چی کار میکردی؟ دندوناتو میشکنم، زبونتو میبرم. اگه دیگه بشنوم راجع به دختر من همچین حرفی رو بخوای بزنی. یعنی من دخترتون نیستم؟ فکر میکردم دخترمی. آره فکر میکردم دخترمی. ولی کاری که تو با پسر من کردی هیچ وقت نمیبخشمت. تو رو هیچ وقت نمیبخشمت. مامان، این حرفا رو بیخیال شین. شما به نورالدین زنگ بزنین و گوشی رو بدین بهش تا از اون عذرخواهی کنه. من الان براتون شماره میگیرم. بفرمایید. الو؟ بله نورالدین، عروسم بهت بی احترامی کرده بود نه؟ الان میخواد ازت عذرخواهی کنه. نورالدین تا چند دقیقه دیگه میاد. سنا، برو توی اتاقت و تا وقتی که نورالدین توی این خونه است از اتاقت بیرون نمیای. چشم مامان. داداش، قربان، لطفا بهم گوش کن باشه؟ بله. لطفا کمکم کن، هر چی لازم باشه انجام میدم، فقط من از اینجا بیار بیرون. ببین من التماست میکنم، خواهش میکنم قربان. میخوای از اینجا فرار کنی؟ نه من نمیخوام فرار کنم، فقط میخوام آزاد شم. باور کنید قربان، من هیچ جرمی نکردم، من بیگناه. لطفا منو از اینجا بیارید بیرون. بذار جناب سروان بیاد، میتونی باهاش حرف بزنی و مشکلتو بهش بگی. فهمیدی؟ قربان
قربان لطفاً بهم گوش بدین. قربان بهم گوش بدین. خواهرم عروسیشه، من باید اونجا باشم. منو بیارید بیرون. پسرم، اینو ببخش. در واقع این از حرفت سوء برداشت کرده. دختر من قراره ازدواج کنه. احمدو از زندون آزاد کن. شکایتتو پس بگیر پسرم. شکایتمو پس میگیرم. البته اگه به پاهام بیفته و ازم عذرخواهی کنه. زانو بزن. بهت گفتم زانو بزن. دخترم. نه خیر مریم. نه خیر عزیزم. دخترها پیش پای کسی نمیافتن. این کارو نکن عزیزم. لطفاً منو ببخش. دیگه اینجا نمیمونم. از اینجا میرم. همه چیو به بابا میگم. پسر من اومد. خدا رو 1000 مرتبه شکر. تو خوبی نه؟ من تو خوبی خوب. پسرم؟ همه شب بیدار بودم و برات دعا میکردم. پسر عزیزم من دیگه اومدم و حالم هم خوبه. خدا نگران رو نباشی. شکر. خدا رو شکر. مریم کجاست؟ تو اتاقه. به خاطر اون بی‌آبرویی که منو از اینجا بردن و تمام اذیت‌هایی که توی بازداشتگاه شدم، برای اینا هیچ وقت تو رو نمیبخشم مریم. فهمیدی چی میگم؟ شنیدی چی گفتم؟ هم ولش کن. فعلا ولش کن. بذار عروسی سنا به خیر بگذره. اون وقت ببین من چطور آدمش میکنم. مامان برای من اونجا خیلی سخت بود. همه شب اذیت میشدم. توی بازداشتگاه گریه میکردم. آره میدونم ولی دارم بهت میگم که فعلا بیخیالش شو. حالا روز تو ببین. توی یه شب انقدر لاغر شدی. بیا من بهت غذا میدم. بیا من برای پسرم غذا بکشم. بیا عزیزم ولش کن. امروز زود برگشتی خونه. همه چی خوبه؟ آره امروز یه خورده ناخوش احوال بودم اومدم خونه.
اون آقا عظیمو میشناسی، همکارمه، شاید دیده باشیش. اون دخترش ازدواج کرده بود مگه نه؟ آره یه ماه قبل از عروسی مریم عروسی کرده بود. دختره قهر کرده و میخواد بیاد خونه باباش. نمیخواد دوباره برگرده، میگه که طلاق میخواد. مشکلش چی؟ نمیدونم والا، بیچاره انقدر ناراحت بود. خیلی حالش زار بود. من اصلا نتونستم یه کلمه دلداریش بدم. حالش خیلی گرفته بود. آره ولی هیچ دختری اینجوری خونش رو خراب نمی‌کنه. نمیدونیم اونجا چه سختی هایی رو تحمل کرده. خدای بزرگ بهش کمک کنه دیگه. بیا احمد زنگ زده. الو؟ سلام بابا جون. علیک سلام مریم عزیز دلم، حالت چطوره دخترم؟ بابا میخواستم باهاتون حرف بزنم. آره دخترم حرف بزن. امروز منم خیلی دلم میخواست باهات حرف بزنم، فقط یه ذره حالم گرفته شده بود، واسه همین اومدم خونه و با مامانت داشتیم حرف میزدیم. بابا جون چی شده؟ همه چی خوبه؟ شما حالتون خوبه مگه نه؟ آره من کاملا حالم خوبه دخترم. مریم اون عمو عظیمت که هست، همکار من، دخترش دوباره برگشته خونه باباش، میخواد طلاق بگیره. اون بیچاره خیلی ناراحت بود، یه روز انگار نصف شده بود. خداوند غم دخترو به دشمن آدمم نصیب نکنه. میدونی مریم بزرگترین هدیه‌ای که فرزند میتونه به پدر و مادرش بده چیه؟ اینکه وقتی ازدواج میکنه توی زندگیش صبر و تحمل داشته باشه. من خیلی خوشحالم که دخترم از وقتی ازدواج کرده زندگی خوبی رو داره و افتخار پدر و مادرش شده. خداوند همیشه همینجور خوشحال داشته باشد. انشالله همیشه دلت شاد و لبت خندون باشه دخترم. بیا با مامانت هم حرف بزن. الو مریم عزیز دلم، چطوری دخترم؟ من خوبم مامان جون. حال شما چطوره؟ اون فرح دیوونه اصلا دلتنگم نشده نه؟ شاید فراموشم کرده. نه دخترم، اونم دلتنگته. مامان راستش احمد بیرون تو ماشین منتظر منم باید برم پیشش. همش داره بوق میزنه. من دیگه باید برم. باشه دخترم، برو، همیشه خوشحال باشی. خداحافظ. خداحافظ. من به حساب اون نورالدین میرسم. حالا که دیگه از زندان بیرون اومدم، یه نقشه‌ای براش بکشم که همه عمرشو پشت میله‌های زندان بگذرونه. احمد پسرم، اتفاقی که افتاده رو سعی کن فراموش کنی. نه، نمیتونم فراموش کنم. نه. بگذاریم. وحید زنگ زده بود، میگفت فردا ناهار رو با هم دیگه بخوریم. خب چی بهش بگم؟ شما بهش بگین برای ناهار نه، برای شام میتونیم بریم پیشش. خیلی خوب، باشه. مریم، بله. معذرت میخوام، اشتباه از من بود، ولی خب مشکل من همینه. من زود به آدم ها اعتماد میکنم و اون نورالدین
وقتی به اون آدم عوضی فکر میکنم عصبانی میشم. ولی اون لحظه تو منو مشکل منم همینه دیگه. اشتباه از خودم بودم و من تو رو دعوا کردم. منو ببخش. لطفا منو ببخش مریم. نمیدونم چم شده بود. خودم هم رفتارامو نمیفهمم. تو راست میگفتی. اگه اون لحظه نورالدین مقابلم بود شاید من اونو زنده نمیذاشتم. در ضمن شنیدم که توی کلانتری برای من خیلی التماس کردی. ولی من چی کار کردم؟ من خیلی آدم بدی. منو تنبیه کن، به این فوش بده، اصلا منو کتک بزن. نه احمد نه. تو ناموس منی مریم و اگه کسی به ناموس من چپ نگاه کنه اینو نمیتونم تحمل کنم به هیچ وجه. ببین خودتو به چه حال و روزی انداختی. بشین، بیا بشین. فردا تو سر کار نمیری. فردا میمونی خونه و استراحت میکنی. مریم گریه نکن. من معذرت میخوام. خدا رو شکر من به بابا هیچی نگفتم. اگه بهش میگفتم الان شاید خیلی دلواپس و نگران بود. باز اومدی اینجا چی کار؟ اومدم دیدن احمد. خودش دعوتم کرده. احمد و عمه خونه نیستن. خب میان دیگه. من منتظرشون میمونم. وایسا، همونجا وایسا. برو بیرون منتظر احمد باش. ببینم تو از چی انقدر عصبانی شدی؟ فراموش کردی که جلوم زانو زده بودی از من عذرخواهی میکردی؟ اتفاقا خیلی اشتباه کردم. که اینطور؟ یعنی اون سیلی که زدی هم اشتباه بود؟ این بار یه جوری احمدو به دام بندازم که با بخششم نشه کاری کرد. این بار اگه سعی کنی رفتار زشتی انجام بدی احمد هیچ وقت تو رو نمیبخشه. زندت نمیذاره. من بهت گفتم برو بیرون منتظر باش. من منتظر جوابت میمونم. پیشنهاد منو قبول کن. این کشمکیشو همینجا تمامش کن. ول کن دست منو ول کن. اول حرفمو گوش کن. اول از همه بهت گفتم دست منو ول کن. مریم احمد این به زور دست منو گرفته بود. چی؟ ولم کن احمد. جرأت کردی دست همسر منو بگیری آبازی؟ گفتم منو ول کن. من تو رو زنده نمیذارم. چی کار میکنی؟ احمد ولش کن. ولش کن، کارش نداشته باش. این آشغالو ببرید. برو بیرون ببینم. مریم اصلا نترس. من اومدم اینجا دیگه هیچ چیز نمیشه. من پیشتم. بیا اینجا بشین. بیا رو باش. بیا بشین. دیگه همه یه عمرشو تو زندون میگذرونه. من بی خیالش نمیشم. تو نترس مریم. من دیگه اینجا الان برات آب میارم. همینجا بشین. همه عمرشو تو زندون میگذرونه. به عجب نقشه‌ای براش کشیدم. نقشه؟ چی؟ شما هنوز نفهمیدین؟ اینکه چرا امروز به مریم گفتم سر کار نره و چرا نورالدین رو صدا زدم و شما رو بردم بیرون. عجب نقشه کشیدم.
من فکر کردم خجالت سرت میشه. غیرت داری. نه نداری. تو منو تومه کردی و جلوی اون انداختی. میدونی چیه؟ من دیشب تصمیم خودم رو گرفته بودم که برگردم خونم، ولی وقتی دیشب با هم حرف زدیم من فکر کردم تو یه آدم با غیرتی، محافظ منی. ولی الان با دیدن چهره واقعی تو تصمیم من همونه. من برمیگردم خونه. مریم، اگه پاتو از این خونه بذاری بیرون دیگه رفتی. همه چی تموم میشه. طلاقت میدم. بدبخت میشی، بدبخت. بهترینه که بدبخت باشم تا اینکه زن یه آدم بی غیرت و بی شخصیت باشم. خفه شو. مامان میبینی این چقدر زبونش دراز شده؟ شما روی من دست بلند کردی؟ مامان منو زدی؟ آره من تو رو زدم و رو دست بلند کردم چون این حقت بود برای دختر معصوم. به مامان، دیگه این شد دختر معصومت داره؟ آره این دخترمه، از خون خودم. اگه دیگه کسی بهش ناحقی کنه هیچ وقت نمیبخشمش. و تو که شوهرش بودی، تو خجالت نکشیدی همچین رفتار زشتی کردی؟ اینو تومه کردی و جلوی اون پس فطرت انداختی؟ پسر، خب جرأت میکردی خواهرتو جلوش مینداختی. مامان عصبانی شدی نه؟ خونت به جوش اومد؟ منم همینجوری خونم به جوش اومد. امروز خنجر به قلبتون خورده. خونتون به جوش اومده نه؟ تا دیروز که شما هم بهش بد و بیرا میگفتی. آره من اشتباه میکردم. چشمای من از دوست داشتن بچه هم کور شده بود و به برادرزادم ناحقی کردم. ولی الان اگه کسی بهش ناحقی کنه من دیگه اون آدمو نمیبخشم. این حرفمو آویزه گوشت کن. شما امروز به خاطر این رو من دست بلند کردین، کار خوبی نکردین. برو بیرون از خونه من، برو بیرون از اینجا، گم شو. قبل از اینکه دستم دوباره بلند شه از اینجا برو بیرون. من بازم کتکت میزنم. از اینجا برو بیرون. برو. بیا دخترم، بیا تو اتاقت. اگه منتظر خوب شدن اوضاع باشیم یه وقت میبینیم این فرصت هم از دستمون رفته. من اینقدر شجاعتشو ندارم ریحانه که بتونم فوراً برای دختر دومم عروسی بگیرم. خب ما که تا آخر عمر نمیتونیم دخترمون رو تو خونه نگه داریم. ما نباید ناشکری کنیم. خدا امروز با همون مهربونه. زن داداش مهناز با علاقه زیادی برای برادر شوهرش فرح و خواستگاری کرده. آدمای خیلی خوبی هستن. 15 ساله که همسایه‌مونه. برادر شوهرش هم من دیدم و میشناسمش. ماشاءالله الان تو دبی کار میکنه، تحصیل کرده، هم از خانواده دوسته. از صورت و قیافه هم چیزی کم نداره. برای یه مدتی برگشته پاکستان. حالا اومدنش که مشکلی نداره. فرض کنیم از اون پسر خوشمون اومد. اونا هم گفتن فوراً میخوان جشن عروسی بگیرن. اون وقت چی؟ میدونی خوبیش اینه که اونا مخالف سرسخت رسم و رسومات الکی هن. میخوان عروسی و ساده بگیرن. من که تو رو توی تنگنا قرار نمیدم جمال جان. هرچی به نظرم درست میاد دارم بهت میگم. در ضمن ما میخوایم جشن عروسی و ساده بگیریم. توی این اوضاع خواستگار به این خوبی شاید دیگه پیدا نشه.
باشه پس هر وقت مناسب دونستی دعوتشون کن. احمدو برای این کار ناپسندش هیچ وقت نمیبخشم دخترم. هیچ وقت اونو نمیبخشم. شما اونو ببخشید یا اینکه نبخشید برای من هیچ فرقی نمیکنه. من دیگه با اون زندگی نمیکنم. عصبانیت در حال حاضر کاملا بجاست، چون منم همین اندازه دلم شکسته و به همین اندازه عصبانی. نه، شما عصبانی نیستی. من اینو میفهمم، چون برای شما مهمتر از بچه هاتون دیگه هیچ کس نیست، حتی برادرزاده خودتون. مریم، اگه تو فرح برای من عزیز نبودین، وقتی شرایطم بد بود با بچه های کوچیکم می اومدم و تو خونه داداشم زندگی می کردم، ولی من این کارو نکردم. من آواره کوچه و خیابون شدم، اما خونه شما نیومدم به این دلیل که من نمیخواستم. به خاطر هزینه‌های بچه‌های من حق شما دوتا خواهرها خورده بشه. میخواستم شما دوتا دخترها یه زندگی خوب داشته باشین. داداش من همیشه سرش بالا باشه و با افتخار همه جا بگرده. نه، حرفای شما نمیتونه مانع رفتنم بشه. من تصمیممو گرفتم. حتی اگه بدبختم بشم بازم اینجا نمیمونم. باشه اینجا نمون. میتونی بری. اون احترامی که من پیش داداشم برای خودم ساختم اونو با خاک یکسان کن. اولی یه چیز رو بیاد داشته باش. اون دخترایی که خونه شوهر رو ول میکنن و خونه پدر و مادرشون میرن، اون خونه همیشه انگشت نمای جامعه و مردم شهر میشه. پشت سرشون هزار حرفه و حتی اگه خواهر مجرد داشته باشه دیگه هیچ آدم با آبرو و خانواده داری سمت اون خونه نگاه نمیکنه. فهمیدی؟ به خاطر خواهر خودت، به خاطر فرح، تصمیم تو عوض کن. با من بیا. همین الان احمدو از خونه پرت میکنم بیرون. همین الان پرتش میکنم، ولی نمیذارم کسی پشت سرت حتی یک کلمه بگه. بعد از امروز اگه از سمت این خانواده یا از سمت احمد ذره ای اذیت بشی، اون وقت هر تصمیمی خواستی میتونی بگیری. عمت همیشه ازت حمایت میکنه. ولی امروز نرو. یه بار به حرف من گوش کن. حرفمو زمین ننداز دخترم.